ژاپن، سرزمین آفتاب تابان، کشوری جزیره‌ای در آسیای شرقی واقع در شمال غربی اقیانوس آرامه. ژاپن از شمال با روسیه، از غرب با دریای چین، کره جنوبی و کره شمالی مرز آبی مشترک داره. ژاپن یکی از قدرت‌های اقتصادی جهان و چهارمین اقتصاد بزرگ جهان از نظر تولید ناخالص داخلی به حساب میاد. این کشور یک پادشاهی مشروطه است که بر مبنای قانون اساسی ژاپن اداره میشه. ژاپن با جمعیتی در حدود 124 میلیون نفر در سال 2023 میلادی 11مین کشور پرجمعیت جهان به حساب میاد. توکیو پایتخت این کشور با جمعیتی بالغ بر 38 میلیون نفر از بزرگترین و گرانترین پایتخت‌های جهان به حساب میاد. هر چند سال به سال از جمعیت ژاپن کاسته میشه، زیرا جمعیت این کشور رشد منفی رو تجربه میکنه. ژاپن سومین کشوریه که نرخ امید به زندگی در اون طولانیه. در این کشور مردان 81 سال و زنان نزدیک به 88 سال عمر میکنن. 21% جمعیت ژاپن رو سالمندان بالای 65 سال تشکیل میدن که بیشترین نسبت در جهان به حساب میاد. یکی دیگر از حقایق جالب ژاپن اینه که تعداد سالمندان ژاپنی از تعداد کودکان ژاپنی بیشتره که خب طبیعی هم هستش، چون که هر سال از جمعیت این کشور کاسته میشه. منطقه شهری توکیو یوکوهاما که 33 میلیون نفر جمعیت داره، پر جمعیت ترین منطقه شهری در جهان به حساب میاد. با کمی دقت متوجه میشید که اکثر ژاپنی ها جوانتر از سنشون به نظر میرسن و تعداد افراد چاق در این کشور بسیار کمه. راز جوانی و تناسب اندام ژاپنیا در غذا خوردنشونه. بیشتر غذای ژاپن به صورت ارگانیک تهیه میشه و علاوه بر این ژاپنی ها ظروف غذا رو بسیار کوچیک انتخاب میکنن و بسیار آهسته غذا میخورن. شیوه خاص غذا خوردن باعث شده تا لقب کم اشتهاترین مردم دنیا به این کشور اختصاص داده بشه. ژاپنی ها بیشتر از هر ملت دیگری در جهان مصرف ماهی دارند، حدود 17 میلیون تن در سال. ژاپن بزرگترین وارد کننده غذاهای دریاییه که در حدود 1/3 از این غذاها رو میگو تشکیل میده، یعنی در حدود 4 میلیون تن در سال. به عبارت دیگه بیشتر از 20% پروتئین ژاپنی ها از طریق ماهی و محصولات دریایی تامین میشه. جالبه بدونید که 90% تلفن‌های همراهی که در ژاپن مورد استفاده قرار میگیرن ضد آب هستن، چرا که جوانای ژاپنی عادت دارن که حتی در حمام نیز از گوشه خودشون استفاده کنن. عجیبه. شکوفه‌های گیلاس یک نماد ملی هستن که هر سال در فصل بهار توسط ژاپنی‌ها جشن گرفته میشن. در این کشور چرت زدن در سر کار امری پذیرفته شده است و نشان از خستگی ناشی از کار کردن بسیار زیاده. در فرهنگ ژاپن بدقولی و دیر رسیدن به محل کار به هر دلیلی عمل بسیار ناپسندیده‌ای به حساب میاد. بنابراین سیستم حمل و نقل قطار در این کشور جزو منظم‌ترین قطارهای جهانه. بیشترین زمان تأخیر یک قطار در ژاپن 18 ثانیه بوده که سیستم حمل و نقل بابت این تأخیر از مردم عذرخواهی کرده. در کشور ژاپن داشتن نیش دراکولایی و دندانهای به هم ریخته نشانه جذابیت به حساب میاد. پس اگر به این کشور سفر کردید و انسانهایی با نیش دراکولا دیدید اصلا تعجب نکنید. تاریخ ثبت شده ژاپن به بیش از 2000 سال پیش برمیگرده. در سال 1868 ژاپن یک دوره مدرن سازی و صنعتی شدن سریع رو پشت سر گذاشته. دخالت ژاپن در جنگ جهانی دوم منجر به تسلیم این کشور در سال 1945 شد که ژاپن پس از جنگ جهانی دوم رشد اقتصادی قابل توجهی رو تجربه کرد.
ژاپن دارای میراث فرهنگی غنیه که تأثیراتی از چین، کره و سایر کشورهای آسیای شرقی داره. این کشور با شرکت‌هایی مانند نینتندو و سونی یکی از بازیگران اصلی صنعت بازی‌های ویدیویی به حساب میاد. ژاپن با نوآوری در صنعت الکترونیک، رباتیک و خودروسازی پیشرو جهانی در فناوریه. این کشور نرخ سواد بالایی داره و تاکید زیادی به آموزش داره. ژاپن بازیگر اصلی تجارت بین المللیه و صادرات اون از خودرو و لوازم الکترونیکی گرفته تا مواد غذایی و منسوجات رو شامل میشه. غذاهای ژاپنی به خاطر تازگی، تنوع و تمرکز بر ارائه در سراسر دنیا به شدت معروف هستند. فرهنگ ژاپنی تاکید زیادی بر ادب و احترام با سیستم پیچیده افتخارات و داراست. زبان این کشور یک زبان منحصر به فرد با سیستم نوشتاری خاص خودشه. در این کشور زبان بدن و ژست ها نقش بسزایی در برقراری ارتباط دارند، به نحوی که ارتباط غیر کلامی با نشان دادن سر به نشانه سلام در این کشور وجود داره. با سفر به کشور ژاپن میتونید از غذاهای خوشمزه، معابد جذاب، پارک‌های ملل و میراث فرهنگی و باستانی این کشور دیدن کنید. اگرچه که سفر به کشور ژاپن میتونه هزینه بر باشه، اما باید و نبایدهایی وجود داره که با رعایت کردن اونها میتونید سفر مغروم به صرفه تری در این کشور داشته باشید و باید با قوانین این کشور آشنا باشید. در ویدیوهای بعدی که از کانالمون ساخته میشه مطمئناً به این موضوع میپردازیم. خیلی ممنونم که تا اینجای کار با ما همراه بودید. امیدوارم که از دیدن این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنون میشم که با لایک، شیر و سابسکرایبتون از کانال ما حمایت کنید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.